شكرا. نگو فشار دل کردن ازش بدجوری سخته با دیسپلای نوتوان ترامپولین قطعا هیجان رو طور دیگه ای تجربه میکنن بنزین پارک دو طبقه ما دست داده مامان نه ترس اینا دیگه قصه من جفت اوناش باشه.
Let's say slowly, please. سيدي بنات. بعد اگه دیدید اجرا کنید بچه ساده یا خیلی
فوق كده جايين شو اسمه 4 ونص 4 قد بس 4 هو 4 عندك؟ بقيت شاطر عندك 100 يقول صرف لك